شنوندگان عزیز، با یاد زندانیان سیاسی و با آرزوی آزادی همه زندانیان سیاسی، گرمترین و بی‌پایان‌ترین درودها و سلامهای ما را بپذیرید. صدای ما را از رادیوی ملی آزادگان می‌شنوید. شماره تلفن ما 408-448-2400. آدرس سایت اینترنتی ما www.iran57.com و آدرس ایمیل ما info@iran57.com می باشد. شنوندگان عزیز، ما امروز مجدداً در خدمت آقای حسین شاه حسینی، نایب رئیس شورای مرکزی جبهه ملی ایران و از اعضای هیئت امنای قلعه احمدآباد در تهران هستیم. جناب آقای حسین شاه حسینی، با سلام و درود و با سپاس فراوان از حضورتون در این گفته. به تشکر سپاس از لطفی که آقایان مخدمت کردن در حق من، به اجازه دارم در خدمت و راجع مسئله خودشون پیشنهاد کردن. داره بر این که چرا در ایران انقلاب شد از من سؤالی کردیم. بله. و من نتیجتا به دلیل کسرت سنی که دارم، الان در آستانه سن 87 سالگی هست و در مسائل سیاسی ایران عملا از بعد شهریور 20 به دلایل بسیار زیادی شرکت داشتم و همچنین تحقیقاتی داشتم و همچنین مطالعاتی، آنچه که به نظرم رسیده و در عملش هم شرکت داشتم به عرض شنوندگان محترم خان رسون، انشاءالله مورد پسند و همچنین تحلیل قرار خواهد گرفت. انشاءالله امیدواریم ببخشند اگر مسائلی را دیدن اضافه کم شده. من حاضرم با تذکر دادن این که متذکر خواهند شد، من نظرم یا اصلاح بکنم یا پاسخی خواهم داد. رضا شاه که بر مملکت ایران مسلط شد و تا شهریور 20 انان قدرت و اختیارات در این مملکت در دست گرفته بود، در این حال مجالس قاسم قانونگذاری متعددی در ایران تشکیل شد به نام مشروطیت، ولی تا آخر هم مشروطیت آنچه که باید و شاید به قراردادهای خود موفق نشد عمل بکنه، زیرا قدرت روزافزون رضا شاه که در حمایت سیاست‌های خارجی برای این مملکت مسلط شده بود نگذاشت که قانون تا به ند به ند اجرا شود و ایشون در بد امر در جهت مردم قدم برداشت، ولی به تدریج مزه حکومت و سلطنت که زیر دنایش گرفت شروع کرد به قانون شکنی ها و همچنین علاوه بر که قانون شکنی ها، مسیر مملکت رو و مسیر فرهنگ مملکت رو عوض کرد و با قدرت تمام نسبت به مسائل فرهنگی دخالت کرد و در مورد مذهب شیعه اسم اشعری در ایران شروع کرد تحریکاتی کردن و حتی قرآن رو در خوندن جلسات مذهبی متوقف و تبدیل کرد به یک کتاب جزوه چند صفحه‌ای به نام آیات منتخبه و همچنین برنامه های مذهبی رو اجازه نداد در مدارس اجرا بکنن و در نتیجه به اعتقادات مردم لطمه زد و در این حال چون در آستانه پیدایش شرایط آزادی در سطح جهان پیدا شده بود، به طب در ایران هم اثر گذاشته بود و تعدادی تحصیل کرده های از خارج که با فرهنگ خارج ارتباط داشتن و آموزشی دیده بودند به ایران آمدند و با تحصیلات جدیدم آشنایی داشتند، با اینها هم شروع کرد مخالفت کردن و عوض اینکه اونها رو تجلیل بکنه و تقدیس بکنه و احترام بذاره که اینها در کارهای علمی مملکت شروع کنن کارهای مثبتی کردن، خیلی از اونها رو عناوین مختلف به زندان‌ها انداخت و شروع کرد اون آزادی تنی که در مملکت پیدا شده بود همه رو لحظه به لحظه
و دقیقه به دقیقه زیر پا گذاشتن ها، تا حتی روزنامه هایی که منتشر می شد روزنامه ها رو مأمورین رو گذاشت که این روزنامه ها بررسی بشه، و حتی نویسندگان مذهبی کنترل شده بودند و نویسندگان سیاسی زیر نظر حاکمیت بودند و پلیس مخفی تشکیل داد که این پلیس مخفی حتی از نامه هایی که بین اشخاص مبادله می شد به وسیله صندوق پست مأمورین رو گذاشته و صندوق های پستی رو کنترل می کرد که چه نامه هایی رد و بدل می شه. در ادارات دولتی و در مؤسسات کشوری و لشکری مأمورین آگاهی گزارشگر شده بودند و به عناوین مختلف کارهایی رو که احساس می کردن در قالب حمایت از دولت نیز همه رو گزارشگری می کردن و هر روز فضا بازتر می شد تا به جای کسی خیلی از رجال سیاسی مملکت در زندان ها تا گروهی که به نام گروه شپی ها بود که زیر نظر آقای دکتر ارانی ها و سلیمون میرزاها اداره می شد اینها رو گرفت، توقیف کرد و در زندانی های تاریک انداخت و حتی نوشته های اونها رو که در کشورهای پیشرفته مورد استفاده قرار می دادن در اینجا تمام اینها رو متوقف کرد و نگذاشت که حتی مطلب علمی از اونها حتی در کتاب های یومی هم منتشر بشه. و در این حال هم بقایایی رو که از رجال مشروطیت در قید حیات بودن اونها رو شروع کرد بعد راف و اکناف تبعید کردن یا اونها رو در زیر سلطه خودش که اگر ایشان را قبول بکنن در قالب سلطنت و از اون اطاعت بکنن میپذیرد و بدون چون چرا اونها رو در مصادر امور قرار میداد. مثلا تدین رو آورد کرد رئیس مجلس شورای ملی و در نتیجه نظامی ها هم همینطور عناصری که سواد حتی نداشتن اونها رو با درجات سرلشگری سپهبدی در ارتش بهشون زمینه هایی داد اونا تسلط بشن در ارتش که اینا نیروهای حمایت کننده از شاه باشن. و همچنین در فرهنگ رو که کتب درسی فرهنگ رو خیلی کوچیک کردن و تاریخ 3000 ساله ایران رو زیر سوال بود و در این حال مدارسی که بود تحت عنوانی که این مدارس باید ملی باشن و یا دولتی و اگر دولتی شده باشن باید لباسای اونیفرم داشته باشن، باید با این که هنوز امکان اقتصادی در این مملکت در این حد نبود ولی با فشاری که می آورد و بعد سازمان پیشاهنگی رو بر این مملکت مسلط کرد، اون سازمان فقط در جهت حفظ نظام سلطنت هر روز بناوین مختلف مدرسه رو تعطیل بکنن در رژه و تمرین و این حرفا شرکت بکنن. لوایحی رو که در مجلس می بود بدون اینکه این لوایح رو شخصیت های سیاسی بتونن اظهار نظر بکنن این لوایح خود به خود مورد تصویب قرار می گرفت و از دوره تقریبا ششم و هفتم مجلس، از دوره هفتم مجلس که انتخابات تقریبا به صورت فرمایشی بود کی از کدوم نقطه انتخاب بشه، کی از اون نقطه انتخاب نشه، کی باید کنار گذاشته بشه، کی نباید نشه و حکامی که بچون مملکت هنوز درش اصلاحات ارضی انجام شد قدرت مملکت در دست زورمندان و مالکین بود و مالکین هم به خاطر اینکه باید حفظ بشه سرمایهشون باید نیروی نظامی میخواستن و ایشون هم خل صلاح کرده بود ولی این خل صلاح موجب شد که توفنگ ازده در دست جاندارمری بود و جاندارمری در اختیار نظام سلطه بود، نظام سلطه هم از سرمایه داری دهقانی کاملا دفاع میکرد و مالکین هم در دهات منافع سلطنت رو تایید میکرد و شاه هم با مصاحبت هایی که اطراف این مملکت میکرد هر مزرعه هر باغی هر جا که خیلی خوشاب و هوا بود او رو برای خودش انتخاب میکرد و همه به عنوان که فدیه به اعلی حضرت بدن تمام مناطق مازندران تمام جنگل ها تمام منابع طبیعی اونجا یک بار زیر پوشش اعلی حضرت عمانی و سرمایه اعلی حضرت عمانی شد. در این حال که خب معلومه پدر ایشون کی بوده چی بوده از کجا آمده این انبار که اصلا اداره بیوتات سلطنتی درست شده، اداره املاک پهلوی درست شد،
و بعد این املاک پهلویان چنان توسعه پیدا کرد که اکثر مالکین متوسل به اونجا میشدن و از انتری برای حفظ منافع خودشون مجبور بودن با اون بانک و با اون عوامل همکاری بکنن و مناسب دولتی داشته باشن که مالشون حفظ بشه، وگرنه ژاندارمری از اونها حمایت نمیکرد، قانون از اونها حمایت نمیکرد. قانون مطلق العنان شاه در این مملکت بود و حتی کارها به جای رسید که شخصیت های چون مدرس رو شروع کرد تبعید کردن، آن هم تحت عناوین مختلف به بدترین شکل او رو به بدترین نقاط این مملکت تبعید کرد و بالاخره در تبعیدها از طریق شهربانی و سفاری ها و مختاری ها اینها رو کشت و حتی از اشایر بزرگ سردارهای سردار سالار بختیاری و سایر این رؤسای اشایر رو به زندان های طویل المده کشید و برای اونها به هیچ وجه من اعتباری و اشایری که در جنوب ما همیشه مرزنشین هایی بودن که ما رو در مقابل جورش کشورهای دیگه حفاظت میکردن، در همه این نقاط قدرت مطلقه رو با زور نقانونی تسلط پیدا کرد و شروع کرد به این مملکت علاوه بر اینکه نتونست خدمتی بکنه خیانت کردن به اعتقادات مردم. مردمی که آنچنان شجاع بودن که در جنگ هایی که با دولت روسیه با روسیه ازدار کرده بودن آنچنان جانبازی هایی کرده بودن، اونا رو دچار خفت و خاری و خانه نشینی کرد. قدرتمندانی رو که جهت منافع ملی ایران و همچنین حفاظت از خاک پاک ایران می کردن اونها رو خانه نشین کرد. در این حال برای این مملکتی که آمادگی نشده بود به هیچ وجه من الوجود درست مسافرین رو به کشورهای خارجی فرستاد برای اینکه تحصیلات عالی یاد بگیرن و بیان در خدمت گذاری فرهنگ این مملکت باشن، ولی انتخابات منظمی انجام نمیداد، بلکه از خانواده اعیان اشراف کسانی رو انتخاب میکردن و آقای مرعات هم رئیس محسنین ایران در خارج بود، اینها رو میرسد به کشورهای خارجی، ولی اونهایی که میرفتن و برمیگشتن با هزینه خودشون برمیگشتن اینجا مورد زجر و شکنجه بودن. کار به جایی رسید که حتی در ارتش هم زمینه‌های دیکتاتوری و قدرت طلبی رضا شاه به حدی بود که در نزدیک این اواخر عمرش، نزدیک اواخر سلطنتش، گروهی اصلا تشکیل شد به نام که گروه جهانسوز که اینها در دانشکده افسری در آخرین سال حتی قصد جان رضا شاه رو کردن که به اونا توفیق پیدا نکردن و تعدادشون گرفتن و کشتن، تعدادشون هم موندن بعد از شهریور از زندان ها آزاد شدن. به هیچ وجه در بدو امر تحت عنوان مذهب آمد و از مذهب رأی گرفت، بعد از اینکه قدرت پیدا کرد در سلطنت آمد حتی برای جشن عروسی اولین پسرش که از ملک فوزیگر از مصر می آوردن ایران و لواحه‌ای بردن به مجلس، مردم یادشون رفته، در تاریخ هم نوشته نشده که آقای دکتر متین دفتری در قانون اساسی ما تصریح شده که باید ولیعهد ما اگر متأهل شد زنی باشه ایرانی الاصل، آمدن قانون به مجلس بردن که اصلا فوزیه ایرانی الاصله. به این شکل قوانین مملکت رو به نفع خودشون و به غالب منافع خودشون تخییر می دادن به هر عنوانی که تسلط داشته باشن، که جنگ بین الملل دوم شروع شد و ایشون با تمام اون قدرت نمایی هایی که می کرد گذاشت رفت از ایران بیرون و سلطنت رو واگذار کرد به پسرش، که پسرش به مجردی که بعد از شهریور 20 آمد مشهور شد اولین حرفی که در مجلس شورای ملی در شرایطی که پشت سرش فروخی ایستاده بود فریاد زد که من گذشته رو فراموش میکنم و از حال در خدمت مردم هستم، چون گذشته پدر من زیاد مورد تایید ملت ایران نبوده.